نمیدونم چرا این انقدر اذیت میکنه. موقعی که من میخوام ویدیو رو رکورد کنم یه مدت طولانی بازی میکنم، میبینم که کلا هیچی ذخیره نکرده. خب الان کلی اتفاق افتاده. یعنی من یک عالمه از این کتابا رو مرتب کردم، چون داشتم 2 ساعت و نیم بازی میکردم. ولی این کتابا اینجا رو مرتب کردم، کلا یه سری از کتابا اینجا پیدا کردم. م، کلی حرف زدم. خیلی بد بود. اوکی. یعنی بعد از این بابت که کلی وقت خوشم دوست داشتم اینو با شما به اشتراک بذارم. چیز جالب پیدا کردم، قفسه‌های جالب پیدا کردم. من نمیدونم ایراد از چیه، نمیدونم ایراد از OBS، ایراد از چیه که اینجوری اتفاق میفته. فکر میکنم شاید چون من دارم از روی مک دارم در واقع بازی رو استیم رو ران میکنم، گاهی اوقات OBS نمیتونه تشخیص بده. نمیدونم واقعا چیه، ولی من مطمئنم که حتی چک کردم روی اه، اه، مطمئنم که چک کردم کامل روی روی تویچ، چون همزمان روی تویچ دارم. کلی کتاب اینجا مدام مرتب کردم و گذاشتم، ولی خب همش پرید دیگه، کاریش نمیشه کرد. نمیدونم، شاید اتفاقی که افتاد، حالا چرا من از تویچ دارم، چرا دارم از OBS استفاده میکنم. قبلش من داشتم اینو رو رکورد میکردم و من این ویدیو رو که ضبط میکنم توی یوتیوبم توی یک اکانتی به همین اسم میذارم و یکی از کاربرا به من گفتش که اگر میشه، واسه اینجا من کلی کتاب ایلوژنس پیدا کردم، یک عالمه. به من گفتش که تو بازی حرف بزن، توضیح بده، نمیدونم صحبت کن. به دلیل اینکه خب کانتنت فارسی تو این زمینه کمه و من اول اومدم کلی سعی کردم که خب مثلا ضبط بشه و اینها، و دیدم که کلی مشکل وجود داره برای سینک کردن صدا، کلی داستان و اینا داره که در نهایت بهترین چیزی که به ذهنم رسید نصب تویچ بود که اونم کار نمیکنه. یعنی حالا شما باید انتخاب کنی باید انتخاب کنی بین صدای من و بین صدای من و اینکه میخوای از فضای بازی لذت ببری. بعضی میان خب کانتنت درست میکنن، یه ویدیو دوباره درست میکنن، روی اون حرف میزنن، ولی یکم اگه من بخوام این کار بکنم باید یه نفر بخوام بیاد برای من رایگان کار انجام بده. حالا که کسی وقت اینو داره بیاد دستش هم درد نکنه، میتونه اینا رو برای من ادیت کنه. ولی خودم به شخصه فرصت این رو ندارم که بخوام مثلا 3 ساعت 4 ساعت بازی کنم و برای بازی 3 ساعت 4 ساعته که نمیتونی بیای 3 ساعت 4 ساعت وقت بذاری ادیت کنی.
خیلی بیشتر طول میکشه. مثلا شاید مثلا 10 ساعت وقت ببره که تازه تو اونو ادیتش کنی. حالا امیدوارم این ضبط بشه. من که همزمان دارم تو تویچ میبینم و میبینم که همزمان داره ضبط میشه. من یه چیزم چک کنم. اوکی، چیزی که تو OBS هم میبینم داره ضبط میکنه. من خیلی چیزای مختلفی گفتم تو اون 3 ساعتی که بازی کردم و ضبط نشد. اگر یادم بیاد همشون رو دوباره میگم. ولی ممکنه همش یادم نیاد. مثلا یه چیزی که گفتم این بود که کاش میشد این کتاب رو مثلا یه دکمه میزدیم توش بچرخه، مثلا یه گوشه تصویر ببینی. چون کتابایی که کنار هم قرار میگیرن یا حتی توی قفسه هستن معمولا جلد مشابهی دارن. ظاهر جلدشون خیلی شبیه به همه. برای همین یکی از چیزایی که گفتم بود که این آپشن خیلی خوب می بود که وجود داشته باشه. از ترسم میترسم روی گوشیم تویچو ببندم. میترسم ببندم یهویی مثلا این یهو ضبطش دوباره تصویر سیاه بیاد و اصلا صدای من ضبط میشه ها، تصویر ضبط نمیشه و واقعا نمیدونم که دلیل اصلیش چیه. چه میدونم چیه. حالا یه چیزی که بهش اشاره کردم تو ویدیویی که ضبط نشد، یعنی گفتم حرفام همشون هست، ولی خب گذاشتن اون حرفا حتی روی یک ویدیو میتونه بی‌معنی باشه، چون برای همون لحظه‌ای بوده که داشتم یه قفسه خاصی رو مرتب میکردم. ولی حالا جدا از هر چیزی، یکی از چیزایی که گفتم بود که احتمال داره که این بازی رو دوباره انجام بدم. بعضی از آدما وقتی شروع به بازی میکنن اول محیط اطراف رو بررسی میکنن و اینها. خب این خیلی استراتژی خوبیه، مخصوصا برای
بازیایی که مخصوصا برای اون بازیایی که چیز دارن، شما باید تایم داری، مثلا یک لیمیتی داری که بعد حواستو جمع کنی. اینو بذاریمش اینجا و برنامه ریزی کنی برای اینجور بازی ها که مثلا وقتتو بتونی مدیریت کنی و اینها. خب مثلا برای همچین بازیایی آره من مثلا حتی یکی دوبار امتحانی و آزمایشمون دستم میاد، مثلا حتی خود بازی، یعنی در اینجور شرایط، در شرایط اینچنینی خود بازی ها معمولا یک حالت تمرینی داره که مثلا تو انگار هنوز وارد اون بازی اصلی نشدی، حتی اگر که توی اون در طول اون مدتی که تو داری مثلا حالا تلاش میکنی دستت بیاد شرایط مختلف، تو رو وارد با داستان میکنن. بعضی از بازی ها به این صورت هم دیگه حتما بازی کردین و میدونین. من اینجا نه اوکی میندازم تو هم میندازم. من مطمئنم اینو اینجا گذاشتم، ولی این بازی چون اصلا زمان خاصی نداره، چون سختش اینطوریه، خب من این کار نکردم و خیلی هم دوست دارم. یعنی یکی از سبکایی که دوست دارم برای بازی و اینها اینه که شروع کنم به اصلا اشتباه کنم، در با اشتباه کردن یاد بگیرم. برام جالبه این موضوع، برای همینطوری با خود روال این بازی اومدم جلو و سعی کردم که همینطوری ازش لذت ببرم و استفاده کنم. چرا این انداختمش؟ چون که این نوشته بود هم مانستر داره هم لا داره. حالا بیا برش میدارم. برای بازی میکنی اینجا من یک عالمه کتابای مرتبط با ایلوژن پیدا کردم، چون مثلا به 6 تا 7 تا حداقل. یکم این کتابا اینجا رو چک کنیم. اینجا من دارم تازه الان چک میکنم. اوکی اینم مال بالاست. اوکی اینم داریمش. چه همه چیزی داشت اینجا مخصوصا مربوط به این طبقه بالا.
کتابا کنار هم بود. خب اول از همه اینو بذارمش شماره 10. خب بیمه شماره 5. بذار از همه این کتاب رو بذارم اینجا. الان یادم اینجا کتاب داریم که همش برای پایینن. اینم که خودم انداختم پایین. بریم ببینیم که آیا این کتاب ممکنه برای اینجا باشه. اینطوری بله. خب بودم این توش چیز داره. چون ژانر کتاب همه این دستم نمیدونم کجا. بریم دوباره به سمت پایین از تو پلا کتاب جمع کنیم. ولی واقعا فکر کنم همه این کتاب واقعی بود. من بعض وقتا اسم کتابا رو که میخوام فکر کنم الان درشو باز کنی یا نمه دود و این از دوش باشه. خیلی باحاله. من دستم پره همینجوری خوشحال شدم دارم دنبال کتاب میگردم. اوکی این کتاب های
نداریم نمونهشو. اینجاست. اوکی، این وظیفه تموم شد. حداقل اگه ویدیوم ضبط نشد این ویدیو این یه بار دیگه چک کنم آیا داری ذخیره میشی. اوکی. 500 بار از بازی اومدم بیرون. کلی چیزی براتون تعریف کردم، همه از دست دادیم. من دوباره میگمشون، فقط باید یادم بیاد که بگمشون. خب بریم اینا رو بذاریم. آه نتیجه است بکاف اینه 14. ماجیک. این بره استفاده کنم. آها خب دیگه سایکولوژی رومنس نواله که من تقریب بالا من دوباره بالاست. اوکی ببینیم دیگه چی داریم، چی پیدا میکنیم اینجا. این هم برش میداریم. میوزیک and magic. Transfiguration. اوکی دیگه فرصت هستم. دیدمش. ضمناً من این ویدیو رو رکورد میکنم چون که توی یوتیوب به اشتراک میذارم، ذخیره شده است، دوست داشتین میتونین بریم ببینیم ویدیوهایی که تصویر رو صداش ضبط شده کامل. من براتون اونجا به اشتراک میذارم. کانال یوتیوب به اسم کانال یوتیوب و کانال تویچ، اکانت تویچ و یوتیوب جفتشون به یک اسم هست. نیاز نداره شما دنبالش بگردید. بعد یه اتفاقی هم افتاد راستی توی ویدیو قبلی یه کاغذ روی یکی از این میزا بود، فکر کنم اینجا بود. اینجا کاغذها رو باز کردم و خوندم، روش نوشته بود که اصلا تو هیچ کدوم از این باکس ها ترپ نداره. من فکر کنم منظورش باکس هایی که چون دوتا باکس این ور هست و دوتا باکس این ور هست، فکر کنم منظورش اونا بود. بعد مثلا ترپ نداره یعنی اینکه حالا داشتم فکر می‌کردم یعنی چی ترپ نداره.
احتمالاً داره دیگه. بعد داشتم در مورد این صحبت میکردم که اگر ترپ داشت، اگه مثلا اونجا یک تله چیزی بود و اینها، قرار چیکار کنم؟ داشتم فکر میکردم که برم چک کنم ببینم کسی این بازی رو انجام داده، با چنین چیزی برخورد کرده، چه اتفاق افتاده براش. یه چنین چیزایی تو ذهنم بود. این کتاب اینجاست دیگه، ندارم. ایلوژن، همه کتاب ایلوژن داشتم. بعد یه چیز دیگه هم که داشتم میگفتم، گفتم شاید شماها این به روش خودتون بازی کنین و اینها، ولی یه چیزی که وجود داره برای من یه کمی سخت‌تره، چون این بازتاب نوری که بعضی وقتا به دلیل حالا آفتاب تو طبقه بالا تو فضای بازی داره که اتفاقا فضای بازی رو خیلی جذاب کرده، یه جاهایی دید منو مختل میکنه و باعث میشه که نتونم تشخیص بدم حالا اسم کتابا دیگه. برای همین ممکنه اگر شما همین بازی رو انجام بدین سرعتتون با من متفاوت باشه. حالا نگاه کنم. فاوندیشن. اوکی. الان پشت کتاب این تشخیصم که شبیه اینه. خب مثلا برای من که مثلا چشمم اذیت میشه خیلی راحت تره. برای همین فکر کنم مثلا این گوشه مثلا سمت راست بالا که فضای خالی هم داره، یا مثلا اون گوشه پایین قسمتی که سمت چپ، قسمتی که یه سری آیکونا رو گذاشته، اصلا اونجا میتونستی کتاب رو هم مثلا ببینی، بچرخونیش، که مثلا شکلش رو حداقل به خاطر بسپری. خب یه عالمه رومنس ناول داریم، سایکولوژی داریم. اوکی بریم اولش بکنم اکونومی داریم، اِوولوشن نمیدونم چی هست. فکر کنم یکی دیگه هم هستش، introduction to شماره 2. حالا میتونیم بریم سایکولوژی ده سایکولوژی ها. فقط یه دونه کتاب سایکولوژی هم، یه دونه دیگه هم هستش اکونومی. شماره 4
اوکی. شماره 9 مجبورم بگم دیگه خسته میشم. انگار که مثلا یه جوری میگم خسته میشم، انگار خودم دارم راه میرم. جاجمنت. خب این شماره 3 داره، اینم شماره 2 داره. جاجمنت آف و من فکر کنم این کتاب ها از این 5 تایی هم. خب برای همین میام میذارمش اینجا. این از این کتاب چیزه، این شما سیاه از من هست. اوکی، برگردیم به داستان. خب لول شدیم. خب بذار حالا که اومدیم اینجا، این شماره 7 داره. خب 6 داریم. من شماره 8شه. خب رومنس نوار. اینجا چی داریم؟ میستری فیکشن داریم. میستری فیکشن داریم. خب من این میستری فیکشن ها رو میذارم اینجا الان. بلاد بلاده؟ آره اینه و رو شکلش راحت میشه تشخیص داد. کسایی که متخصص کامپیوتر و این چیزا هستید، این واقعا مال اینجاست؟ پس این مال اینجاست. اوکی. آها داشتم اینو میگفتم. کسایی که متخصص کامپیوتر هستید و بازی و نرم افزار رو اینو طراحی میکنیم، من خودم یه چیزی که میگم تو یو آی یو ایکس تون رعایت کنین، حتما شرایطی کسایی که ممکنه دوست داشته باشن مثل من بازی کردن ولی محدودیتی رو داشته باشن. حالا بعضی به صورت جدی، بعضی به صورت خیلی جدی. ممکن اصلا یک نفر باشه که حتی یه مشکل جدی تر داشته باشه. به نظرم چیزی که توی دنیای الان
متفاوت میکنه فضای بازی رو، صرفا داستان و اینا نیست. اینکه شما بازی رو برای هر قشری، هر طبقه از جامعه بتونی ارائه بدی. هنوز خیلی کتابای این قفسه دستم نیومده، چون مثلا این توی لیستم که می‌بینی این مال، حالا مال تیراندازی و ایناست، ولی از نظر شکل کلمه خیلی برای من شبیه به نظر میومد. همین سخت بود بتونم تفکیکشون کنم. من الان میخوام یه کاری کنم، میخوام این کتابه رو بزنم پایین، و بعد بازی رو، این ریکورد رو استاپ کنم، چون میخوام چک کنم و مطمئن شم که به درستی ضبط شده. حالا مطمئن شم این مسئله رو، چون توی اون سری هم که ضبط نشده بود، توی پروسه‌ای که تست میکردم همه چی کاملا عادی بود و داشت ذخیره میکرد و مثل الان میتونستم حتی تو توییچ هم ببینم که همه چی رو به راهه، در صورتی که موقع خروجی اصلا اتفاق نیفتاد. اوکی، بذار همین کتاب رو بذارمشون، تو خدا ضبط شده باش. این شماره 4 فکر کنم مال اینجاست. material شماره 4 دیوونه اینجا رو گذاشتی، اینو بذار. خب دکمه چیزم البته بگیرم منو من چرا این روزه اینجا نداریمش مگه؟ اون سری هم بابا داریمش اینو. خب واقعا چرا باشه من اونجا؟ خب وای خدا، من چرا این اشتباه گذاشتم؟ دوباره اشتباهی اینو گذاشتم اینجا. اوکی الان خوبه همه چی. اوکی دم این اونور یادمه.
اوکی، کتابا رو گذاشتم. الان فعلا دیگه میرم قطعش میکنم ببینم که ضبط شد یا نه. فعلا